سلام همه دوستان عزیز، امیدوارم حال همتون عالی باشه. خوش اومدین به یه ویدیو دیگه با من. توی ادامه سفر تهرانمونیم. امروز اومدیم کاخ نیاوران، مجموعه کاخهای نیاوران بگیم بهتره، که توی شمال تهران واقع شده. خیلی دیر رسیدم، ساعت 3:30 رسیدم و بلیط فروشی تمومه دیگه. 1 ساعت و نیم اینجا وقت دارم واسه تون ویدیو بگیرم. امیدوارم همراه من باشید و ویدیو جالبی از آب در بیاد. اینم نقشه کل باغ که چندین تا بخشه. امیدوارم امروز برسیم به همش سر بزنیم. فقط امیدوارم، چون یه ذره دیر اومدم، بعید میدونم به همش برسیم. الان هم جایی هم که ما وایسادیم شماره 9 که میشه جلوی کاخ نیاوران، کاخ اصلی نیاوران. اینجا این قسمتی که ما الان هستیم 3 تا باغ هست که این همون کاخ نیاورانه که قدمتش از همه بیشتره. بعد از اون میرسه به این کاخ که کاخ احمدشاه قاجار بوده، یا بهش میگن کوشک احمدشاهی، که خوابگاه ییلاقی احمدشاه بوده. و یکی هم این کاخ، بریم جلوتر کامل معلوم باشه، کاخ جهان نما که مربوط میشه به دوره ناصرالدین شاه قاجار. خدمت اول مال کاخ تالار آبیه، بعدش این کاخ و بعدش هم کاخ احمد شاه قاجار. بریم ببینیم باز هستن داخلشون رو ببینیم یا نه. از ورودی کاخ نیاوران، تالار آبی یه ور دیگه است. حالا اونجا اگه وقت بشه میریم وارد تالار بشیم. نسبت به کاخ دوران قاجار صفوی هم ببینید خیلی همه چیز ساده تره، آینه کاری ها کمتره و به نظر من همه چی خیلی شیکتر و شاهانه تره. 3 طبقه با ببخشید 2 طبقه، یه نیم طبقه. حالا بریم ادامه رو ببینیم ببینیم چه جوری. چه پیانو و سیستم عجیبی. چیه این؟ کیبورد ارک یاماها مدل 42. خیلی قشنگ بود، باحال بود. یه اتاق پذیرایی مهمان هم اینجا بوده. طبق اطلاعاتی هم که اینجا نوشته فرشا همه ایرانیه، فرشا و قالیچه ها، و چند تا تابلو خیلی قشنگ سرتاسر اتاق هست که هر کدوم اثر نقاشای بزرگه. یه اتاق انتظارم اینجا داره. بازم فرش تبریزه. اونجا اصفهان کاشان بود، اینجا تبریزه. کلا میگم که
همه چی در این سادگی، همه چی سلطنتی. چقدر سرامیک های قشنگ و زیبایی هست اینجا، مشکیه، خیلی شیک. بریم طبقه بالا رو هم ببینیم، ببینیم چیا طبقه بالا داره. راهروها هم که اصلا فوق‌العاده به نظر من از کاخ قاجار درست ساده تره، ولی بسیار بسیار واقعا تاکید میکنم شیک تره. یه نیم طبقه هم اینجا هست که اینجا نوشته اتاق لیلا پهلوی، فرزند چهارم محمد رضا پهلوی و فرح دیبا. البته در اتاق بسته است و همین قسمت بیشتر باز نیست و خودشون توی عکس‌ها گذاشتن. خب بریم بالا رو فعلا ببینیم که میشه طبقه دوم. یکی از اتاقهای بالا و چه لوستر زیبایی، داشتم میگفتم یکی از اتاقهای بالا کامل اختصاص داره به اتاق آرایش فرح دیبا ملکه شاه. توی یکی از ضلع‌های طبقه بالا یه مجموعه اتاق هست که وقتی وارد میشین، یعنی از در اول عبور میکنیم، به مجموعه اتاق میرسیم که اولین اتاق اونجا هست که بسته است، اتاق مطالعه بوده و اینجا کم شلوغه. بریم بعد برمیگردیم اونم بهتون نشون میدم. خب مثل که همه جا شلوغه، بریم این اتاق. خدا اینجا شد. خب اینجا مثل خلوت شد. اتاق خواب علی رضا، پسر دوم رضا پهلوی و فرح دیبا. خیلی اتاق ساده‌ایه ولی فکر کنم واسه اون موقع ساده نبوده. البته اتاق مستر بوده و یه سرویس کامل اینجا هست. بریم اون اتاق رو ببینیم. اینم تابلو رضا پهلوی. چه تابلوهای قشنگی اینجاست. اینجا هم که بازم مستر و کامله، اتاق ندیمشون بوده. یکی دیگه از اتاق هم اتاق خواب فرهناز بوده، دختر اول محمد رضا پهلوی. یه اتاق دخترونه نسبتاً. خیلی ساده، خیلی ساده. و اینم که سرویس و همین سرویس کاملا شبیه هم بوده. خب کاخ نیاوران رو دیدیم، بریم تا تعطیل نشدن کوشک احمدشاهی هم ببینیم که اواخر محل اقامت رضا پهلوی بوده و اکثر چیزایی که این داخله مربوط میشه به رضا پهلوی. خب بعد اونم میخوایم بریم نمایشگاه ماشینا و اگر هم وقت شد باغ جهان نما که یه ذره دورتره، بعداً اونو میره. نسبت به اون کاخ هم هنوز خیلی کوچیک‌تره. بریم اتاق‌ها رو ببینیم که
شده دیگه بیشتر موزه. کلکسیون شخصی رضا پهلوی. تعداد زیادی سنگ تشکیل شده، سنگ‌های بسیار نادر و بسیار زیبا. شما این فیروزه‌ها رو ببینید چقدر قشنگه. اینا شهاب سنگن همشون. این قسمت از اتاقم اتاق مطالعه بوده که یه پوست گورخر اینجا. نه نمیشه مال کجاست. من که ندیدم پوست گورخر کجا هست نمیدونم. یه سری عکس‌ها چوبسکی. الان اونجا بودیم اومدیم اینور که نما بهتر باشه. اینجا اتاق خواب رضا پهلویه که یه پوست خرس ترسناک واقعا اینجاست که اهدایی از کشور کانادا بوده و اینم همون کلکسیون شخصی و تخت خوابش. خیلی ساده. بیرون این قسمتم که الان محل نمایشگاه شده خودشون اونجا نوشتن که آشپزخونه و سرویس بهداشتی بوده. کوراساز باستان غرب آفریقا سمت چپیه. این سمت چپی بوده بزرگتره. سمت راستی هم جنبش ساز زهی از کشور ترکیه. چرا خوشگله این. ماکت خودروی خیلی قشنگ. راتل همون ساز سرخپوستان. یه سری کلکسیون اسباب بازی های رضا پهلوی هم اینجان و لوهای پیشاهنگی و از این چیزا. خب بریم واسه یه موزه خودرو که خودم بیشتر از همه مشتاقم اینجا رو ببینم که مثل که اینجا گاراژ ماشینا بوده. موزه خودروهای اختصاصی مجموعه فرهنگی نیاوران. ماشیناش زیاد باشه. ببینیم اولین ماشینی که باش رو برمی میشیم چیه. رولز رویس فانتوم 6300 سی سی و تعداد محدود. مثلا یه سری موتورها هست واسه دوران جوانی و نوجوانی خانواده سلطنتی بوده. چه باحاله. 2 تاش هم داشتن. 3 تا. و اینم اون یکی دیگه ماشینه. بریم ببینیم چیه. اول رولز رویس که هست. این هم فانتوم 5. این تفاوت این دوتا ماشین هم که اینجا هست اینه که این فانتوم 6، این فانتوم 5 و سقف جمع می شده. کانورته. ولی این سقف جمع نمی شده. البته یه موزه دیگه هم هست که از ماشین های شاهه. اتوبان کرجه ولی من فعلا وقت نمی کنم برم دیگه. حالا بریم بیرون ببینیم به کاخ جهان‌نما میرسیم یا نه. انصافا یکم خورد تو ذوقم. انتظار داشتم تعداد ماشینای بیشتری باشه ولی 2 تا بیشتر نبود. ولی حالا همونم خوب بود دیگه. ماشینای قشنگی از رولز رویس بودن. بریم ببینیم باغ جهان‌نما رامون میدن. بخش کاخ جهان‌نما انشالله که رامون میدن و بریم داخلشو بگیریم ببینیم اونجا چطوره. کاخ نیاوران یه قسمت دیگه هم داره به نام باغ کتیبه ها که کتیبه هایی از قبل از تاریخ دوران ماتا هخامنشیان همین جوری به جلو تا دوران معاصر کتیبه هاش اونجا وجود داره. ولی
یه چیزی که اتفاق افتاده اینجا اینه که این کتیبایی که اینجا هستن سنگی بودن، بعد سنگشون رو بردن، کتیبه رو به صورت ماکت در آوردن و آوردن اینجا گذاشتن. پای هر کدوم که اینجا هست توضیحش رو دادن. مثلا این صفحه بزرگ شکار و نقوش و علائم ارتفاعات جنوب شرقی دره مزاین اینجا پیدا شده، دره مزاین پیدا شده. این صفحه شکار بوده. اگه دقت کنید یه سری نقشا روی این صفحه هست، خیلی جالبه. مثلا این احساس میکنم من موشه، همچین چیزیه و چیزهای بزرگتر اینجا. و حالا خیلی چیزهای دیگه هستن، بریم این که بزرگتر هم هست ببینیم. فکر کنم زبان میخیه، همدان پیدا شده و چی نوشتم نوشته. خیلی جالب بود این قسمت. مثلا این یکی هم گفتم نشونتون بدم، کتیبه شاپور یکم در نقش رجب 3 کیلومتری تخت جمشید پیدا شده. ترجمهش هم میشه این. متاسفانه باغ جهان‌نما بسته بود، یعنی تایم کارشون تموم شده بود و اجازه ندادن داخل بریم و ویدیو بگیرم. فقط یکی از سربازا لطف کردن به من، گذاشتن از بیرون چند تا صحنه بگیرم که دیدید. دیگه کارمون اینجا تمومه. ساعت هم حدوداً 6:30 عصره. بریم برسیم یه شام من بخورم، اونم ببینید. یه برگری خیلی خفن توی تهران هست، اونجا رو میخوام بهتون نشون بدم. و دیگه بعد از اونم دیگه بریم به سمت شیراز. یه 10-12 ساعت راه داریم که فکر کنم فردا ساعت 9-10 برسم شیراز. از این دنده برگر تو این اینستاگرام خیلی چیزاشو دیده بودم، اومدم یه تست بزنم. 3 تا برگر گرفتیم، الان 3 نفریم. فکر نکنید همشون خودمه. اینم سرو دیپشونه، سس دیپ دارن. اصلا ما گفتن اینجوری سروش کنیم. چیکار میکنه؟ وای، این برگر معمولیشونه. این دنده برگره، استخوان دنده هم گذاشتم وسطش. اینم گردن برگره، خیلی باحاله. بزنیم بهتون میگم چطوره. اول این دنده برگر رو بزنیم. وای اینجا رو نگاه آقا، واقعا یه لحظه. بهترین چیزی که تو زندگیم خوردم، خیلی خوبه. برگرها رو هم زدیم. من بودم سبحان و یکی از دیگه از دوستام، اون حالا رفته یه شیرپسته یه چیزی بگیره، بعد از این بزنیم حال کنیم. آقا نگاه کنید، اگه من کسی بودم قشنگ این برگریه رو حرام اعلام می‌کردم به دلیل برگریه رو به دلیل لذت زیادی که میده حرامش می‌کردم. چطور بود تو؟ بود کردی اصلا خورده بودی همین چیزی؟ اصلا من نخورده بودم همچین چیز خفنی. خب دوستان، امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. اومدید تهران، کاخا و اینا هم نرفتین ولی این دنده برگره رو حتما برید، خیلی چیز خوبیه. حمایت کنید، لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. کارا خیلی به من کمک میکنه. و تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.